سلام، با یه برنامه دیگه در خدمت شما هستیم. یه دزدی رفت توی یه خونه یا یه خروسی و ورداشت و فرار کرد. صاحبخونه این ماجرا رو دید و پرید توی کوچه و داد کشید: آی دزد، خروسمو بده، خروسمو بده. دزد برگشت، دید صاحبخونه داره به سرعت میاد طرفش، خروسه رو کرد زیر لباسش، اما متوجه نبود که دم خروسه از لباسش زدست بیرون. صاحبخونه تا رسید گفت که خروسمو بده. دزد رو کرد به صاحبخونه و گفت که والا بلا خروست پیش من نیست، من ورش نداشتم. صاحبخونه نگاهی کرد به دم خروسه، بعد نگاهی کرد به دزده، گفت قسمت رو باور کنم یا دم خروسه دا. این ضرب المثل وقتایی به کار میره که یک نفر یک کار اشتباهی رو انجام میده و به دنبال اون سعی داره دروغ آشکاری رو بگه. اون وقت میگن قسمت رو ببینیم یا دم خروسه دا.